به نام خدای مهربان سلام عرض می کنم. تو این ویدیو میخوام به سوالی که تو زمینه برون فکنی ممکنه تو ذهن خیلی باشه پاسخ بدم. این سوال آقا آرشام عزیز پرسیدن که همیشه همراه کانال هستن و محبت دارن. من سوال از روی مانیتور میخونم که شما هم آشنا بشین با سوالش. گفتن که آیا میشه در برون فکنی به کهکشان‌ها و منظومه‌های ستاره‌ای دیگه از همین دنیای انسانی خودمون هم رفت، یا به سیارات دیگه از منظومه شمسی رفت، یا مثلا به سمت هسته زمین رفت، یا به درون خورشید رفت؟ اگر بله، الان مثلا شما میتونید به ما همون مکانی که آمریکا پرچمش رو برده بود برید، یا به مریخ جایی که فضاپیمای ناسا هست؟ بله، این بود سوالش. آره. خب سوال جالبیه. ببینید خیلی ممکنه همچین سوالی تو ذهنشون باشه و من خودم هم شاید مثلا اون اوایل که تمرینات برون فکنی می‌کردم شاید هدفم مثلا اینجور چیزا بود و این سوالو کسی که میپرسه خب آقا آرشام عزیز خب در حال یادگیری ایشون داره تمرین میکنه، تجربه برون فکنی احتمالا نداشته یا کم داشته. ببینید اولا اینکه یه نکته خیلی مهمه بهتون بگم، اینکه اینها مال دنیای انسانیه. خب یعنی ذهنیت های انسانیه. شما وقتی که برون فکنی انجام میدید وارد لایه های خیلی زیباتر، یا سری موجودات شاید خیلی با روح شما هماهنگترن، خیلی حتی زیباترن، خیلی که اصلا اینجور چیزا اصلا جلوشون هیچی نیست. نمیدونم مثلا مجسمه آزادی آمریکا رو برید ببینید، نمیدونم، یا مثلا توی کشور اروپایی برید، نمیدونم، یه سری چیزا ممکن حالا جوان‌ترها تو ذهنشون باشه. خب طبیعی، حتی خب تو ذهن خود من هم بود، ولی وقتی که مقدار تجربه پیدا میکنید متوجه میشید که اصلا خیلی به راحتی میتونید با چیزهای برخورد داشته باشید که اصلا اینا جلوش چیزی نیست و خیلی زود اصلا اینها اصلا خندتون میگیره، اصلا کلا اینها از ذهنتون پاک میشه. ولی خب حالا میخوام در مورد یه سوال ایشون عرض کنم که به چه شکله. ببینید بله، واقعیت میشه رفت و البته محدودیت های اون انسان خیلی تعیین کننده است. یعنی شرایط انرژیایی و قدرت کالبدهاش بسیار تعیین کننده است. خب اگه بخوایم واقعیت رو در نظر بگیریم، کلا 70 الی 80% برون فکنی های اکثر انسان توی لایه‌های انسانی نیست. این واقعیت. یعنی اکثر مدیوم هم که برون فکنی میکنن، حتی با دوستان هم که صحبت میکنیم، برون فکنی هاش 70%ش توی لایه انسانی نیست. خب حالا الان شاید مثلا به شما بگم، شما فکر کن چرا تو لایه انسانی نیست، من مثلا دوست داشتم تو لایه انسانی باشه. در صورتی که بعداً شما اگر تجربهاتون زیاد بشه اتفاقا میفهمید که این قضیه خیلی بالاتره و بهتره و اصراری ندارید که حالا حتما مثلا تو لایه انسانی باشم. چرا؟ چون میدونید که اون راهنمایان روحی میدونن که شما چه وضعیتی هستید، چی رو باید ببینید و صرفا هم دوستان نگاه تفریحانه نباید داشته باشید، نگاه رشد معنوی هم بایستی داشته باشید. خب پس این شد که 70-80% مواقع شما تو این لایه نیستید. یعنی اگر هم که به فرض بخواید برید این ور اون ور، اکثرا توی لایه دیگه جابجا میشید، حتی اگر ذهنتون این باشه که مثلا تو لایه انسانی باشم. خب ولی خیلی توی میگم حساس نباید خیلی تو این زمینه باشید. بعضی موقع خب محدودیت‌های خودتون رو نمیدونید. اون کسانی که براتون تصمیم گیری میکنن، بهتون گفتم مثلا یه حالتی میمونه که انگار از قبل یه سری فیلمنامه رو بر شما نوشته باشن. خیلی موقع شما در طی جریان قرار میگیرید، اینجوری هم نیست که خیلی تصمیم گیرنده باشید، ولی خب شاید توی 10% 20% مواقع هم شما تصمیم گیرنده اید و خیلی موقع پیش میاد که دوست دارید، یا یه سری چیزا هست شما الان میگید تو ذهنتونه ولی وقتی که برون فکر اتفاق میفته اصلا چیز دیگه میاد تو ذهنتون، انگار نیاز روحتون یه چیز دیگه است. و خیلی حالا کسایی که برون فکر دارن حتما صحبت من رو نظرشون بگن، احتمال زیاد تصدیق میکنن که این اتفاق میفته براشون. خیلی موقع میخوان یه چیز دیگه رو ببینن، وقتی برون فکر میکنن اصلا کلا یادشون میره و اصلا کلا داستان یه شکل و فرم دیگه پیش میره. حالا از حرفای من چی متوجه شدید؟ ببینید ما خیلی از مواقع وقتی که مثلا به فرض میگم این جایی که آرشام پرسید مریخ رو میخوایم مثلا به مریخ سفر کنیم، خود مریخ فیزیکی نمیریم. خب مریخ در بعد آسترال رو میریم، یعنی یه بازتاب انرژی از مریخ رو میریم. خب که اونجا ممکنه متفاوت هم باشه و
اصلا ممکنه اون مدلی نباشه که تو فکر میکنی، یه چیز دیگه باشه، یه سری موجودات دیگه اونجا ببینی که خیلی حالا همچین تجربه داشتن. یه نکته دیگه هست که حالا نمیدونم این تجربه منه، اونم اینه که شما یه سری جایی که میخوای بری، وقتی که اصلا نزدیکش میشی، چون خیلی با اون بدن انرژی لطیفتره، احساساتت بسیار بسیار قوی تره، درکت، حس شیشمت، همه اینا، نزدیک یه منطقه‌ای که میخوای بشی اصلا ناخودآگاه یه قدر سنگین میشی، قدر اذیت میشی، اصلا خودت نمیتونی بری و یه حالتی انرژی عجیب و مرموزی انگار پست میزنه و اینجوری هم هست. یعنی یه سری جا حالا بود قبلا دوست داشتم برم، بعضی جا مثلا نزدیکش که میشدم دقیقا همین احساسو میکردم که انگار نمیتونم برم، انگار که کشش ندارم، نمیدونم یه چیزی انگار مانعم میشد یا خودم نمیتونستم برم. جای خاصی هم نبود ولی انگار مثلا یه سری بعضی جاها انگار محافظه انرژی دارن، متوجه میشید. یه چیز خیلی در واقع بخوام شاخص سر بهتون بگم، خب من اوایل شاید خورده خام بودم، مثلا دوست داشتم برم خونه دوستم رو ببینم، با ایشون هم با هم دیگه مثلا تمرین برون فکنی داشتیم اینا، دوست داشتم برم خونه ایشون، حالا ایشون تو مزهش خب دوست داشتم برم تو خونهش مثلا ببینمش، بگم آره من دیدم مثلا فلان لباس تنت بود. بعد همین که خواستم برم سمت خونه ایشون، یهو دیدم یه سگ خیلی بزرگ و وحشی، دیدم که اومد جلوی راه و به من میخواست حمله کنه. یعنی قشنگ فهمیدم که انگار میدونه نیت من چیه، میخواست حمله کنه، تا دیدم اونجوری در رفتم. بعد یه بار دیگه هم شده بود همچین چیزی، مشابهش همچین نیتی داشتم، حالا کم تجربه تر بودم و دیدم که تا نزدیک اون خونه شدم، دیدم مثلا کلا اون خونه انگار حالت یه غبار مشکی گرفتتش، یه غباری بود که بین توسی و مشکی همچین حالتی گرفتتش که اصلا میدونستم، یعنی اصلا تا نزدیک اون غبار میشدم یه چیزی حس خیلی بدی من دست میداد و میدونستم که اگه بهش بخورم یا بهش دست بزنم اصلا اذیت میشم. اینا هم هست، یعنی اینجوری نیست که هر جایی اراده کنی بخوای بری و هر کاری بخوای بکنی در واقع بتونی انجامش بدی، نه به این شکل نیست. مثلا این یه سری مثلا سمت اسرائیل، این دفتر این آقای نتانیاهو اونجا به هیچ عنوان اون برای بچه‌ها نباید برید و خیلی محافظان انرژی شیاطین خیلی قوی اونجا هستن و اینا اصلا خودشون خیلی جاسوسی ها و کارهایی که انجام میدن رو به وسیله همین اجنه ها انجام میدن. حالا اینا تو ایران اگه ما حرفا رو میزنیم یاد میخندن، ولی خب اینا واقعیته که اونا انجام میدن، این کارا رو میکنن، ولی ما متاسفانه اصلا این چیزا رو باور ندارن خیلی ها و اونایی هم که علم و اطلاعشو دارن اصلا تو این فازا نیستن، تو بودای نظامی و سیاسی اینا نیستن. بندگان خدا اکثرا توی خلوت خودشون دارن تلاش میکنن ارتقای روحی پیدا بکنن، تو این بحثا اصلا نیستن، علاقه هم به این بحثا کلا ندارن. اینجوری. مورد بعد این که ببین آقا شما عزیز و بقیه دوستان عزیز، خیلی نکته خیلی مهمی بهتون بگم، اینجور نیست که یه سری چیزا رو بهت فرصت میدن امتحانت میکنن بری ببینی یه سری چیزا رو. خیلی مهمه که نظم و قاعده رو به هم نزنی، این خیلی مهمه، اینو باید در نظر داشته باشه. حالا چه زمان عقبی رفتی چه زمان جلو، که زمان جلو خیلی سخته، اصلا پدر آدم در نصف میشه آدم اصلا. یعنی مثلا چجوری میگی حالتی خودت متوجه میشه، حالا منظورم نصف حالت کالبد دیگه، حالت عجیب غریبی میشه. ببین بایستی جنبهشو داشته باشی. یعنی چی؟ یعنی اینکه قاعده رو به هم نزنی، نه یا مثلا یه سری حالت و اتفاقات عادی زندگی مردم رو، زندگی جامعه رو بخوای به هم بزنی. مثلا به فرض هی بری یه جایی رو ببینی، هی بگی من رفتم الان اینجا اینجوریه، یا مثلا برای بقیه تعریف کنی، یا مثلا یکی یه مخفی کاری کرده تو هی به دست طرف رو کنید، بلا فاصله برون فکنیت بسته میشه دیگه، اون اجازه نمیدن که بخوای برون فکنی داشته باشی. چرا؟ چون داری زندگی نرمال رو به هم میزنی، داری قاعده درست رو به هم میزنی. مثل یک کاری که یه دعانویس میکنه، چه فرقی میکنه؟ همینه دیگه. اونم داره یه جورایی دست میبره توی سرنوشت و دست میبره توی جریانات نرمال انرژتیک که خداوند قرار داده دیگه. پس اینا رو باید خیلی مراقبت بکنی. هی بیای از خودت مثلا تعریف کنی من فلان جا رو دیدم، من رفتم اینجا رو دیدم، هی بیای از خودت معروف کنی، یعنی از این طریق هی نمیدونم آقای مردم من رفتم توی
مثلا نمیدونم مصر رفتم اون کارو کردم، اونجا الان اینجوریه، بعد مثلا برای مردم رو بشه، اوه تو بخوای معروف بشی، اصلا بلا فاصله فاتحه برون فکنی باید تو اول دیگه بخونید اگر همچین اخلاقیایی داری. اگر دنبال همچین چیزایی هستی همون برون فکنی نکنی خیلی بهتر. برای برون فکنی برای آگاهی خودت و تجربه خودت، نه اینکه به دیگران فخر بفروشی، نه اینکه نمیدونم باش کاسبی را بندازی، نمیدونم واسه بقیه نمیدونم خودنمایی کنی، نمیدونم جریان عادی زندگی رو بخوای به هم بریزی. اینها نمیشه. متوجهی؟ یه سری چیزا رو خیلی ریز اول نشون بهت میدن ببینید چقدر جنبه داری. اگه دیدن که نه و میری میگی و نمیتونی تحمل کنی، آلو تو دهنت خیس نمیمونه و از این حرفا، دیگه باید در خیلی از مواقع دیگه برون فکنیات یه حالت خیلی محدودی پیدا میکنه. حالا اگه بسته نشم خیلی محدود میشه. یه هم تجربه مشابه این دوستان ما داشت و محدود میشه، بسته میشه. حالا در مورد خورشید من بگم یه تجربه شخصی و اینه که ببینید خورشید من نمیدونستم مثلا یه دروازه است به ابعاد بالاتر و شما وقتی بهش نزدیک بشی در واقع حالا بعضیا پرت میشن، بعضیا جذب میشن، بسته به فرکانست داره، ولی اکثرا اجازه نمیدن که شما برید. یا یه موجودی نورانی میاد جلوت میگه شما فعلا آمادش نیستی، یا اینکه خودت پرت میشی. همچین اتفاقاتی برات میفته. در مورد خورشید هم اینو گفتم بهتون بگم چون خیلی ممکنه مثل من یا بله اینو داشته باشن. چون خورشید خب تو دنیای عادی که ما بریم تو بود بریم که اصلا میسوزیم کلا هیچی جزغاله میشیم میریم، ولی توی بود آسترال یه دروازه است. خیلی مراقب باشید، اگر آگاهیشو ندارید به سمتش برید شاید اذیت بشید، شاید یه سری تنش‌های انرژتیک پیدا بکنه کالبداتون. و من تجربه هم این بود که نذاشتن برن و یه جوری هم کشش داشت، یعنی خودت میرفتی سمتش خودش هم میکشیدت، انگار یه حالت انرژی مکنده‌ای هم داشت، مثل دروازه بود اصلا، ولی نذاشتن. این در مورد خورشید. در مورد هسته زمین که پرسیده بودی عزیز، ببین من خودم علاقه نداشتم به هسته زمین برم، ولی میدونم که اونجا خالی نیست و دنیاهایی هست، یه سری موجوداتی که از لحاظ روحی و حتی تکنولوژیکی خیلی پیشرفتن توی هسته زمین هستن، یعنی نزدیک به هسته زمین زندگی میکنن، نه خود هسته زمین. و من خودم هیچ وقت اون سمتی حالا علاقه نداشتم، مثلا تو ذهنم نبود رفتم، ولی یادم یکی از دوستان تعریف میکرد، میگفت که اجازه نداده بودم بره و اونم به همین شکل. میگم خیلی جاها رو اجازه واقعا نمیدن و اصلا اینجوری نیست همینجوری بی در و پیکر همینجوری هر جا بخوای بری هر کاری بخوای بکنی، واقعیت به همین شکلی نیست. خصوصا موجودات و مکانهایی که یک سری ارواح پیشرفته تر هستن یا موجودات پیشرفته تر و داناتر و آگاهتر هستن، اکثرا دارای حفاظها هستش، حفاظهای انرژتیک. یعنی بعضیشون رو میبینی اصلا یه نور قویه، مثل یه حالت برق، اصلا باور نمیشه، خیلی شبیه برق، انگاری برق قوی یه جا مثلا وصل باشه، چجوریه اونجوریه و نمیذارن که شما اونجا به راحتی بخوای تشریف ببری. در مورد اینکه به کهکشان‌های دیگه بری، یعنی حتی توی همین بودم برون فکنی کرده باش، یعنی هم بود لایه انسانی بخوای یه کهکشان دیگه بری، بازم یه انرژی خیلی بالایی میخواد، چون که خیلی از جسم داری دور میشه. متوجهی؟ یعنی بحث دور شدن از جسم هم هستا، یعنی کهکشان دیگه میتونه بری، یعنی چیز خاصی هم نمیبینی احتمالاً، ولی ممکنه بری، حتی ممکنه تو همین لایه بری مریخ فیزیکی رو هم بری ببینی، پرچم آمریکا اونجا باشه، آره اونجا میتونی بری، ولی خب اکثرا نمیتونن برن. چرا؟ چون فاصله زیاد از جسم به خاطر عدم آگاهی چاکراییشون، عدم توانایی چاکراییشون، که چون دیگه اصلا کالبد تغذیه نمیشه، کالبد انرژیشو از دست میده و هی در واقع کالبد نگاری حالت مثلا جمع میشه یا حالت نامرئی تر میشه و مجبور میشه برگرده، یا مثلا پشت، خودم اینجوری بودم مثلا پشت گردنم زود درد میگیره و مجبور میشی که این در واقع برگرده. یا یه سری جاها میری یا مثلا یه سری ابعاد نورانیه اصلا، با یه سری موجودات نورانی، من خودم یه بار این اشتباهی رو کردم، خدا منو ببخشه،
با یه موجود نورانی آقا ما یه تجربه اشتباهی مثلا چند دقیقه قبلش اتفاق افتاده و یه چیز بدی احساس کردم یه چیز داره من میکشید. بعد یه کشش بدی احساس کردم که مثلا کار اون بوده که مثلا من می‌خواست آزار بده. بعد با ایشون که درگیر شدم، یعنی درگیر که نه درگیر فیزیکی، شروع کردم گفتم ولی با یه حالت دعوایی، با یه حالت بدی. بعد که مثلا احساس کردم شاید مثلا داره ادای موجود نورانی ها رو در میاره، اینجوری کردم که زودتر بره. بعد یه حسی از بالا، انگار دقیقاً حسی هم اینجوری بود، از بالا خیلی موقع میاد میگیرتت و نه اینکه بگیرتت، انگار کلا بی‌حست میکنه. یعنی خیلی موقع انگار دیگه هیچ کاری نمیتونی بکنی. و بعد بی‌حس که شدم کاملا، یه مثلا بگم یه آره یه 7-10 ثانیه بعدش هم دیگه اصلا کلا برگشتم بجاست و کلا چشام باز کردم، بیدار شدم. تو همین لایه همچین چیزایی هست و میشه رفت. و خیلی مراقب باشید که فقط میگم یه سری جاهایی که خودتون میدونید، یعنی حریم خصوصی افراد نرید. حریم خصوصی افراد نرید. از امامزاده ها یا مثلا مکانهای زیارتی که میرید از در وارد بشید. احترام و حرمت حتما حفظ بکنید. اینجوری نباشه مثلا خلاص خودتون برای خودتون احترام قائل بشید حتی اگر اجازه دادن. و اینها رو باید رعایت بکنید دیگه. حالا یه تجربه دیگه بهتون بگم، الان یادم اومد آخر ویدیو هم هست، اینکه شما سمت فلسطین اونور رو اگر برید، حالا اگر تو لایه انسانی بوم فکنی کرده بودید به اون سمت برید، خیلی براتون موضوع جالبیه. امیدوارم اگه کسی دیده اونم بیاد بگه. و اونم اینه که یک سری نقاطی رو میبینید که در واقع مثل حالت چجوری میگم، میفهمید یه سری لایه محافظتی، ولی لایه محافظتی انرژیتیک لایه انسانیه. یعنی قشنگ اونایی که تجربه دارن متوجه میشن که یه سری لایه‌های محافظه ماوراییه، یه سری لایه محافظه تو دنیای انسانی تولید شده و تهیه شده، ولی داره تو ماورا هم اثر خودشو میذاره. و من تو این زمینه خیلی تحقیق کردم و متوجه شدم که اینا یه سریاشون یه سری علمای فیزیک کوانتوم و فیزیک موج دارن، باعث میشن که شما حتی تو بودهای دیگه یا تو حالت آسترال هم در واقع نتونی مثلا وارد اون منطقه بشی. حتما که واردش، ولی از دور میدیدم میفهمیدم مثلا جنس انرژی متفاوته، جنس انرژی حفاظتیش اینجوریه که نایه متفاوته. و بعدن که تحقیق کردم متوجه شدم که یه سری تکنولوژی هایی اونو دارن که مربوط میشه به فیزیک کوانتوم، فیزیک موج، که میان این لایه‌های حفاظتی رو ایجاد میکنن. اصلا ماورایی نیست ولی تو ابعاد ماورایی اون حفاظت‌های خودشون رو دارن. خیلی عجیبه. میگم من حالا من فقط دوست داشتم سمت مسجد الاقصی رو یه بار برام ببینم، ولی همین از دور از بالا که همینجوری رد میشدم میدیدم که مثلا این چیزها رو میدیدم، خصوصا بعضی مراکزاشون، بعضی ساختمان‌های دولتیشون. خیلی اون برا مراقب باشید. و حالا خدا رو شکر داستانی بود که خیالم راحت بود، حالا نمیتونم بگم ولی داستانی بود خیالم راحت بود و اونجا رو دیدم همچین حالتایی بود. من مطمئنم جاهای دیگه هم هست، یعنی یه سری نقاط مهم دیگه که مربوط میشه به عرض کنم که یک سری جادوگرا یا شیطان پرستا، کابالیست ها، فراماسونر ها، اونجاها اینها نه تنها حصارهای ماورایی دارن که حتی حصارهای یه تکنولوژیایی دارن که حصارهای دنیایی و فیزیکی میزنن، ولی تو ماورا هم خودش رو داره نشون میده و انرژی خیلی قوی در واقع اصلا برق میزد و میفهمیدی که اصلا کالبد، چون حس کالبد موقع خیلی قوی تره و خیلی چیزا رو اصلا تو مثلا یه چیزی 100 کیلومتر اونورتره تو اینجا حسش میکنی، مثلا اون حال و هواش و انرژیش رو کاملا حس میکنی و اینجور نیست که مثل اینجا مثلا حتما داری از نزدیک ببینی. ولی خب بس موقع میشه داری از یه جای رد میشی، خب نه تو ذهنت بوده نه تو فکرت بوده، میبینی خب یه سری چیزا اون نایه حس میکنی و اینا حالا تو تجربیات خودت به دست میاری. فقط این که خلاص اون چیزایی که بهت گفتم و مراقب باش و انشالله که بتونی تجربه لذت بخشی داشته باشید و انشالله که کمک بکنه به ارتقای درونتون، ارتقای روحتون، کمک کنه به خداوند نزدیکتر بشیم و انسان بهتری بشیم. هدف این نیست که ما حتما مثلا نمیدونم یک سری اعمال رو انجام بدیم، هدف در نهایت اینه که انسان پاکتری بشیم، انسانی باشیم که به خداوند نزدیکتریم، بتونیم انسانی باشیم که
درستی، پاکی، صداقت و درونیات زیبامون باعث بشه که زندگی برای بقیه هم بهتر و قشنگ‌تر باشه. به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی، صد دفتر نشاید گفت وصف الحال مشتاقی. انشالله در پناه خداوند نور و صفا باشید. فعلا خدا نگهدارتون باشه.